امشب در 24 خبر فوری: پنتاگون در حال بررسی فرایند صدور مجوز امنیتی برای آریان طباطبایی. تحقیقات کنگره در پی گزارش ایران اینترنشنال درباره نقش یک شبکه وابسته به دولت ایران در سیاست‌گذاری‌های آمریکا. تلاش برای استیضاح بایدن در کنگره: جمهوری‌خواهان در مجلس نمایندگان گام اول رو برداشتند. دومین مناظره داوطلبان نامزدی ریاست جمهوری در حزب جمهوری‌خواه. انتقادات تند و تیز علیه دونالد ترامپ در غیاب او. و نماینده روسیه در شورای امنیت سازمان ملل گفته تلاش آمریکا برای عادی‌سازی روابط اسرائیل و عربستان سعودی مانع رسیدن به صلح برای فلسطینیان میشه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش در کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان کریستوفر مایر، معاون وزیر دفاع آمریکا، گفته پنتاگون در حال بررسی ضوابط صدور مجوز امنیتی برای آریان طباطبایی. در این جلسه برایان مست، نماینده فلوریدا، از آقای مایر، معاون وزیر دفاع، پرسید رئیس دفتر او یعنی آریان طباطبایی که ادعا میشه در شبکه نفوذ وزارت خارجه ایران عضو بوده، چطور مجوز امنیتی وزارت دفاع رو به دست آورده. Assistant Secretary, I'm going to ask you some very straightforward questions. میخوام چند سوال سرراست از شما بپرسم. به نظر میرسه که به نفع همه است که پاسخهای شما هم ساده و روشن باشه. این فرصتیه تا برخی از مسائلی که جریان داره روشن بشه. ادعا شده که رئیس دفتر شما یکی از دستیاران سابق رابرت مالی، معمار توافقنامه هسته‌ای با ایران که در حال حاضر مجوز امنیتیش لغو شده، عضو گروهی به نام طرح کارشناسان ایران بوده که به وزارت خارجه ایران گزارش میدادند و مأموریتشون این بوده که بر مقامات تصمیم گیرنده آمریکا نفوذ پیدا کنند تا اونها با اون چی که دولت ایران می‌خواسته موافقت کنند. این یه ادعاست. البته پنتاگون دفاعیه ارائه داده و گفته که آریان طباطبایی به طور کامل و آنطور که باید بررسی امنیتی شده و پنتاگون افتخار میکنه که ایشون در اونجا خدمت میکنه. دوست دارم باور کنم که بررسی امنیتی ایشون با دقت و به طور کامل انجام شده و این فرصت رو الان به شما بدم تا اونو ثابت کنید. بنابراین سوالات من از اینجا شروع میشه. سوالات بسیار سرراستن. با توجه به اینکه دفاعیه ارائه شده، میخوام بدونم که چه چیزی بررسی شده که اون دفاعیه رو تایید کنه. آیا رئیس دفتر شما هر گونه وابستگی یا ارتباط با گروهی که به نام طرح کارشناسان ایران شناخته میشه، اعضای گزارش شده دیگه این گروه یا هر گروهی که به وزارت خارجه ایران گزارش میده داشته یا نه؟ So, Congressman Mast, I think you'll appreciate this is an ongoing personnel matter. فکر می‌کنم بدانید که این موضوع پرسنلی جاری در وزارت دفاع است. ما نامه از سرپرست کمیته خدمات مسلح مجلس و رئیس زیر کمیته اطلاعات عملیات‌های ویژه 2 روز پیش دریافت کردیم. بنابراین ما در حال بررسی آن هستیم. فکر می‌کنم پاسخ اولیه‌ای که به آن اشاره می‌کنید توسط تیم روابط عمومی ما صادر شده است. ما فعالانه در حال بررسی این موضوع هستیم که آیا تمام قوانین و سیاست‌ها در اعطای مجوز اطلاعات بسیار محرمانه به رئیس دفتر من به طور صحیح رعایت شده است یا خیر. شماری از نمایندگان کنگره در پی گزارش 2 روز پیش ما درباره نفوذ ایران به مراکز تصمیم گیری آمریکا شروع به تحقیقاتی گسترده درباره افراد نامبرده شده در این گزارش کردند. آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا، و همینطور همکارم بزرگ مهر شرف‌الدین از لندن به ما پیوستن. با آرش شروع می‌کنم. به نظر میاد کنگره به جنب و جوش افتاده درباره این گزارش ایران اینترنشنال. خب همزمانی این داستان رو هم بذارید در کنار بقیه مشکلاتی که دولت بایدن داره باش دست و پنجه نرم میکنه. فعلا همه اینا همونجوری که شما از آقای براین مست هم شنیدید ادعاست. این ادعا باید ثابت بشود. من یک روند مشخصی داره طی میکند. اما یواش یواش به نظر میاد اگر این ادعاها به اثبات برسد، اگر این مشکلات وجود داشته باشد، اگر مجوزهای امنیتی صادر شده است که قرار نبوده است صادر بشود، یواش یواش خواهید دید که فشارها بر انتونی بلینکن بیشتر خواهد شد. چیزی که امروز اتفاق افتاده است، گوشه‌هایش رو نشون دادید. آقای براین مست، خب ایشون خودشون قبلا در ارتش آمریکا خدمت می‌کردن. هر دو پای خودشون رو به خاطر خدمت در جنگ از دست دادن توسط یک سری از
مواد منفجره‌ای که احتمالاً جمهوری اسلامی در اختیار گروه‌های نیابتیش گذاشته بود، ایشون روی مسئله جمهوری اسلامی به شدت هم اطلاعات زیادی دارن، به خاطر اینکه در ارتش در بخش امنیتی هم کار می‌کردن، اطلاعات امنیتی قوی هم دارن. جلسه‌ای که امروز بوده راجع به ایران نبوده است، جلسه‌ای بوده راجع به اینکه یه سری از مسائل مربوط به پنتاگون رو، یه سری از اون مدیران ارشدی که قرار است بیاین به کار، یه سری از اونها رو بررسی بکنن سناتورها. اما به خاطر که آقای براین ماس خودش در ارتش بوده است و خوبم میشناسه مقامات پنتاگون رو، ایشون به طور شخصی به نظر میاد که شناخته است که همون بخشی از پنتاگون که آمدن شهادت بدن، یکیشون رئیس دفترشون آریان طباطبایی است و همونجا سوال مستقیم رو از ایشون پرسیده است. همینجور هم که میبینید سوالات آقای براین ماس در مورد نحوه اخذ این مجوزهای امنیتی است. ما قبلا هم 2 روز پیش راجع به این صحبت کردیم. من از لفظ زیر سوال برده شدن مجوزهای امنیتی آمریکایی استفاده کردم. این است نتیجهش. وقتی که شما اگر اسم یک گروهی مثل طرح کارشناسان ایران وجود داشته باشه، مجوز امنیتی چگونه کار میکند، از هر کسی که بخواهن مجوز امنیتی بگیرن سوال میپرسن شما با چه گروه‌هایی در ارتباط بوده ای تا حالا اینا بعضیاشون به نسبت زمان 5 سال تا 7 سال تا 10 سال گذشته رو بهش نگاه میکنن، بعضی وقتا تا 20 سال گذشته رو بهش نگاه میکنن. به نظر میآید در کیس خانم آریان طباطبایی این 7 سال است برای پنتاگون، یعنی تا 7 سال پیش رو اعلام میکنند، باید اعلام کرده باشد. و واسه همین به خاطر که طرح کارشناسان ایران از سال 2014 شروع شده است، آقای براین ماس میگفت ممکن است این به خاطر این پنتاگون خبر نداشته باشد، اما الان مجبور است پنتاگون برود و دوباره تحقیق کند ببیند در اون اظهارنامه خانم طباطبایی چه پر کرده. بعد باید برن ببینن اون افرادی که رفتن ادعایشون رو بررسی کردن چه چیزی در آوردن. این خودش طول خواهد کشید، یک روند بوروکراتیک خواهد بود. من انتظار ندارم به زودی پاسخ اونها رو پنتاگون ارائه بدهد، اما الان مجبور است پنتاگون برود نگاه کند به سابقه، ببیند آیا خانم طباطبایی در بخشی از اظهارنامه‌های خودش گفته است با طرح کارشناسان ایران کار می‌کرده است، آیا گفته است با مقامات دیپلمات جمهوری اسلامی در ارتباط بوده است. شاید گفته است، اون موقع پنتاگون میگوید ما اینا رو بررسی کردیم مشکلی نیست. ولی اگر همچین اتفاقی نیفتاده باشد، اگر ایشون به پنتاگون خبر نداده باشد و اونجا هم از قلم افتاده باشد برای ماموران پنتاگون و وزارت خارجه که ایشون این ارتباطات رو با دیپلمات‌های ایرانی داشته، اون وقت من پیش بینی می‌کنم که این یک بحرانی بشه که نه فقط گریبان خانم آریان طباطبایی بلکه حتی گریبان انتونی بلینکن رو هم بگیره و یواش یواش فشار جمهوری خواهان بر وزارت خارجه دولت بایدن رو چند برابر بکنه. بزرگمهر، طبیعتاً نادانسته ها در مورد روند بررسی صلاحیت امنیتی خانم طباطبایی الان زیاد است، ولی آن چیزی که مشخصه کنگره در حال تحقیق و تفحص است. پنتاگون هم که گفته دارن بررسی میکنن. احساس من میگه که این شاید نوک کوه یخ باشه. در این موردی که آرش الان بهش اشاره کرد که 7 سال میگذره، اتفاقا نگاه کردیم و به نظر میرسه اگر همون روزی که خانم طباطبایی عضو تیم آقای ملی شده رو هم در نظر بگیریم، فاصله زمانیش با ایمیلی که به مقامات ایرانی فرستاده کمتر از 7 سال هست. اگر همکارانم بتونن روی تصویر بیارن 6 سال و 7 ماه هست. بنابراین با فرض اینکه اون محدوده زمانی رو هم بخوایم در نظر بگیریم، شامل خانم طباطبایی به نظر نمیاد که شده باشه. درسته. این محاسبه محتاطانه ترین محاسبه‌ای هستش که ما میتونیم داشته باشیم. یعنی ما از زمانی که خانم طباطبایی در وزارت امور خارجه آمریکا کارشون رو شروع کردن، یعنی میشه ماه فوریه 2021 که آقای مالی ایشون رو استخدام کردن در وزارت خارجه آمریکا، اگه به عقب برگردیم به ایمیل هایی که ایشون زدن به مقامات ایرانی و داشتن باشون صحبت میکردن، در یکی از اون ایمیل هایی که ما در متنمون هم اشاره کردیم که در این ایمیل خانم طباطبایی علنا و به طور خیلی واضح از معاون آقای ظریف در وزارت امور خارجه ایران میپرسند که آیا من میتونم، نظر شما چیه که من به کنفرانسی در اسرائیل برم؟ نظر شما چیه که من با یک مقام سعودی دیدار بکنم؟ آقای زهرانی
این مشاور آقای ظریف به ایشون جواب میده که در مورد عربستان سعودی اقدام بکنید، در مورد سفر به اسرائیل اقدام نکنید. یعنی کاملا در این ایمیل مشخصه که ایشون یک رابطه فراتر از یک رابطه علمی با وزارت امور خارجه ایران داشته و یک تماس با فرد خارجی در دولت به حساب میاد. اگه حالا سوال این هستش که آیا ایشون این رو در فرم امنیتی حالا SF-86 گنجونده بودن یا نگنجونده بودن؟ سوالی که آقای ماست پرسید این بودش که به فرض این که نگنجونده باشن، آیا ممکنه که دلیل نگنجانده شده با گنجانده نشدنش این بوده باشه که 7 سال ازش گذشته؟ ولی بازم میگم تحقیقات ما نشون میده که کمتر از 7 سال بوده. همین الان چند دقیقه پیش جلسه مطبوعاتی پنتاگون وزارت دفاع آمریکا به پایان رسید. حرفی از این موضوع نزدن، اما مشخص هستش که پنتاگون اگر حرفای معاون وزیر امروز معیار قرار بدیم، مشخص هستش که دارن تحقیقاتی در این باره میکنن. بله، ما باید حواسمون باشه که روز سه‌شنبه رئیس کمیته نیروهای مسلح مجلس نمایندگان و رئیس کمیته فرعی اطلاعات نظامی یه نامه‌ای رو به معاون وزارت دفاع فرستادن و از او خواستن که درباره صلاحیت امنیتی خانم طباطبایی تحقیق کنند. این نامه فقط 2 روز پیش فرستاده شده و ما می‌دونیم امروز آقای مایر معاون وزارت دفاع آمریکا گفتن در جلسه امروز به آقای ماست در جواب سوال آقای ماست گفتن که بله این تحقیقات به خاطر این نامه شروع شده. پس کلا این حالا موتور تحقیق به راه افتاده و باید ببینیم که و ظاهرا سرعتش هم خیلی سرعت سریع. اجازه بدید بخش دیگری از صحبت‌های جلسه امروز رو بشنویم و دوباره برمیگردیم به شما. یا مجوز امنیتی پس از انجام بررسی سوابق کامل بوده یا یه بررسی سوابق ابتدایی؟ آیا میتونید در این مورد صحبت کنید؟ در این مرحله نمیتوانم. من درباره آن اطلاعاتی ندادم. آیا میتونید در مورد پرسشنامه امنیتی ملی SF-86 صحبت کنید؟ سوالات من بسیار سرراست و سیاه و سفیدن. بنابراین این رو میپرسم. آیا میتونید بگید در بخش 19 ارتباطات خارجی این پرسشنامه از او آیا کسی از وزارت خارجه ایران ثبت شده بود؟ فکر می‌کنم بدانید که من در فرایند بررسی سوابق او برای ارائه مجوز امنیتی دخیل نبودم. ما داریم بررسی می‌کنیم، مطمئن شویم همه چیز بر اساس قوانین و سیاست‌ها بوده. این بخشی از اون چیزی که ما داریم بررسی می‌کنیم. از نظر من ثبت اون موارد بخش معمولی از تحقیق درباره سوابق افراد است. Understanding the SF-86 National Security Questionnaire. آیا میتونید درباره جدول زمانی این مسئله به وضوح توضیح بدین؟ پرسشنامه امنیت ملی SF-86 سوالات مرتبط با همکاران خارجی، کاری و معاملات تجاری خارجی یه محدودیت زمانی 7 ساله داره برای سوالات. سوابق نشون میده که خانم طباطبایی تقریباً در سال 2021 برای آقای مالی کار کرده و ادعا شده که این شبکه در سالهای 2013 یا 2014 ایجاد شده. آیا میتونید بگید که اگه این روابط ثبت نشده بوده ممکنه به دلیل گذشت زمان باشه؟ باز هم پاسخ من این است که این سطح از جزئیات را ندارم. نمیدانم چه چیزی در مجوز امنیتی او ثبت شده. فکر می‌کنم قطعاً قطعاتی وجود دارد، آنطور که من متوجه شدم. تحقیقات در حال انجامه و آنها این اختیار رو دارند که مدت زمان فراتر از این بازه زمانی لازم رو نگاه کنند. آرش، همونطور که معاون وزارت دفاع هم در این جلسه گفت، برای اونها هم به نظر میاد نکات مبهم زیاد هست، دارن تحقیقات میکنن. هنوز ما نمیدونیم دقیقاً چه اتفاقی افتاده. آیا خانم طباطبایی اطلاعات ناقص داده یا اطلاعات دقیق داده و به گمان کسانی که داشتن بررسی میکردن اهمیتی نداشته، یا اگر اهمیتی داشته صرف نظر کردن. ولی با فرض اینکه این ابهامات، این تحقیقات ختم به این بشه که اشتباهی، کمکاری یا نقص قوانین امنیتی صورت گرفته، به گمانم این ماجرا خیلی بزرگتر از فقط خانم طباطبایی خواهد بود. 100%. ببین اینا رو بذار در کنار بقیه مشکلاتی که گفتم دولت بایدن داره. همین الان استیضاح رئیس جمهوری آمریکا کلید خورد امروز. کمیته نظارت
یک فرایند طولانی خواهد بود. جلسه‌های متفاوت، دموکرات‌ها و جمهوری‌خواه باید بیان با هم دعوا بکنن. دولت آمریکا 2 روز دیگر اگر بودجه‌اش تصویب نشود تعطیل خواهد شد. بعضی از جمهوری‌خواها اینجا میگن 2-3 ماه هم حاضرن معطل بکنن دولت بایدن رو. این رو بذارید کنار. همین داستان خانم آریان طباطبایی یک در واقع جای حمله دیگری میدهد به جمهوری‌خواها برای اینکه به دولت بایدن حمله کنند. ضمن اینکه شما خانم فقط طباطبایی نبوده است، حالا خانم طباطبایی در واقع پاشنه آشیل این داستان هست به خاطر که هنوز هم داره در دولت بایدن خدمت میکند. اما قبل از این ایشون برای آقای رابرت ملی کار میکرده. رابرت ملی که خودش الان مجوزهای امنیتیش لغو شده است، دلیلش هم معلوم نیست و اونم مثلا یک پرونده طولانی دارد که مدت هاست جمهوری خواهان به دنبالشن. این دو تا وقتی میذارید کنار هم یک در واقع جبهه جدید میدهد به جمهوری خواهان برای حمله به دولت بایدن، برای اینکه حتی وزیر امور خارجه رو بکشونن اینجا برای سوال یا حتی استیضاح. و اگر آقای بایدن قرار باشد همینجوری محبوبیتش در آمریکا کاهش پیدا کنه، دولتش پول نداشته باشه، تعطیل بشه، استیضاح بخواد بشه، تمام اینا باعث می شود که نشون بده دولت در بحران هست. اگه جمهوری خواهان میخواهند این رو نشون بدن، این داستان براشون بهترین بهانه است. یک برگه دیگه در پرونده بحران. دولتی که نمیتونه بودجه فدرال خودش رو تامین کنه، دولتی که اگر داستان خانم آریان طباطبایی و آدم داستان آقای رابرت ملی ثابت بشود که یک سری اشتباهات صورت گرفته، دولت بایدن در این زمینه مسئول خواهد بود. ضمن که یادتون نره آقای جو بایدن خودش هم یه پرونده دیگری داره در مورد اینکه چگونه با پرونده ها و مدارک امنیتی، در واقع مدیریت مدارک امنیتی، یادتون باشه در گاراژ خونه آقای جو بایدن مدارک امنیتی طبقه بندی شده محرمانه و فوق محرمانه پیدا کرده بودن. بنابراین همه اینا رو وقتی میذارید کنار هم به نظر میاد که الان یک جبهه جدیدی میدهد به جمهوری خواهان. ممنونم از هر دوی شما. آرش علی خبرنگار ما در کنگره و همینطور همکارم بزرگمهر شرف‌الدین از لندن با ما. مجلس نمایندگان آمریکا به رهبری جمهوری‌خواهان جلسات استماع در مورد تحقیقات طولانی استیضاح جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا را برگزار کرده. این جلسه به ریاست رئیس مجلس و با تمرکز بر اتهام همکاری جو بایدن در معاملات تجاری هانتر بایدن پسرش برگزار شده. دموکرات‌ها میگن جمهوری‌خواهان شواهد کافی برای ارتباط رئیس جمهوری با این موضوع رو ندارن و با طرح این ادعا به دنبال جنجال رسانه‌ای در آستانه دادگاه دونالد ترامپ هستند. از زمانی که جمهوری خواهان در ژانویه اکثریت رو در مجلس به دست آوردن، کمیته نظارت و پاسخگویی شواهد زیادی رو کشف کرده که نشون میده چطور جو بایدن به خاطر خانواده‌اش از دفتر کارش سوء استفاده مالی کرده. سالهاست که رئیس جمهور بایدن به مردم آمریکا درباره مشارکت در طرح‌های تجاری فاسد خانواده‌اش دروغ گفته. بایدن حداقل 10 بار به مردم آمریکا به دروغ گفته هرگز با خانواده‌اش درباره معاملات تجاریشون همکاری نداشته. او به دروغ به مردم آمریکا گفته که بین وظایف رسمی دولتی و زندگی شخصیش یه دیوار وجود داره. بیایید صریح باشین، دیواری وجود نداشته. یه در برای کسانی که شریک تجاری برندی به اسم بایدن بودن باز بود. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار در کالیفرنیا به ما پیوسته. آقای گوهرزاد، چقدر به نظرتون شانس دارن جمهوری‌خواها در این پرونده استیضاح؟ بسیار کم. یعنی امروز اگر به گفتگوی مجلس گوش می‌کردیم، کارشناسانی که اصلا مسئله حزبی در کار نیست، از هر دو سوی اندیشه وجود دارن اونجا، نبود اطلاعات کافی و نبود مدارک کافی رو نشان دادن. ولی یک مسئله مشخصه در اینجا، جمهوری خواهان همکنون در قدرت هستن، قدرتی که همانند اون رو در دوران آقای کلینتون داشتن، منتها کلینتون جوان بود، اشتباه بیشتری کرد، ولی آقای بایدن بسیار پیرتر از این حرف هست. مسئله این هستش که همکنون این اعضای کمیته ها که قدرت گرفتن و علیه رئیس مجلس خودشون آقای مکارتی هم هستن، در این فاصله میخوان قدرت نمایی حزبی نشون بدن و این قدرت نمایی حزبی میتونه به هر جایی بره. ولی این روند همون گونه که آرش هم بهش اشاره کرد، روند بسیار طولانی خواهد بود و به این سرعت به پایان نرسد. این امروز تازه مقدمه این بود که اصلا ببرن این استیضاح رو به مجلس یا خیر، برای اینکه باید در اون روند دوباره مسئله استیضاح بین همه مطرح بشه و بعد کمیته ویژه اون تشکیل بشه. همین الان داریم تصاویر زنده جلسه مجلس نمایندگان آمریکا رو هم همینجا در واشنگتن دی سی می‌بینیم. ولی اگر آقای گوهرزاد مدارک
محکمه پسندتری جمهوری خواهان در روزها هفته‌های پیش رو به کنگره ارائه بدن، خب شرایط رو برای آقای بایدن خیلی دشوار میکنه. طبیعی است که چنین خواهد شد اگر اشتباه، ولی میدونین یکی از مدارکی که روش کار کردن مدرکی است که خود دولت آقای ترامپ اون رو رد کرد، یعنی وزارت دادگستری آقای ترامپ اون رو نپذیرفت، و یا مدرک شام خوردن با یک کشیش ارتدوکس بیرون یا داخل، چون بحث در اینجاست که ایشون شام خورده یا نخورده در اون محفل. اینا همه مسائلی است که به استیضاح منجر نخواهد شد، ولی مسئله معامله تجاری پسر آقای بایدن، هانتر بایدن، خود به خود باید در محکمه آقای هانتر بایدن پیش بره و ایشون محکوم بشه. پدر رو به جای پسر نمیتوان در آمریکا محاکمه، مگر اینکه ایشون اینا ثابت کنن که موقعی که آقای هانتر بایدن داشته اون کارا رو انجام میداده پدرش شاهد بوده. این دیواری که میگن بایدن میگه بین مسائل خانواده و مسائل کاری من وجود داره، همینطور که رئیس کمیته داشت آقای کومر میگفت، باید نشون بدن که وجود نداشته و ایشون از این سوء استفاده کرده، ولی به این سرعت پیش نخواهد رفت. من باورم این هستش که شرایط کشور همکنون در حال تعطیل شدنه و شاید بهتر بود جمهوری خواهان میرفتن با همدیگه گفتگو میکردن و بودجه رو تصویب میکردن. بودجه در ضمن بودجه آقای بایدن نیست، بودجه است که مال کشوره و باید مجلس اون رو تصویب کنه تا بتونه بایدن اجرا کنه. در دوران آقای ترامپ 3 ماه بودجه نبود و دولت تعطیل بود برای اون مسئله دیوار کشیدن. در دوره آقای کلینتون هم این اتفاق افتاد، در دوره ریگان هم این اتفاق افتاد. در آمریکا چندین و چند بار این اتفاق افتاده، ولی بعضی وقتا 3 روزه بوده، 4 روزه بوده. مسئله مهم این است که سربازان آمریکایی رو چه کسی حقوق خواهد داد؟ این خیلی پرسش بزرگیه. آیا مجلسی که به سوی استیضاح داره میره یا مجلسی که میتونه با هم جلسه داشته باشه و رسیدگی بکنه به مشکل داخلی خودش؟ ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار در کالیفرنیا. 7 نامزد انتخابات ریاست جمهوری آمریکا از حزب جمهوری‌خواه چهارشنبه شب در دومین مناظره مقدماتی حزبشون درباره موضوعاتی مثل مهاجرت، چین و اقتصاد با هم بحث کردند. در غیاب دونالد ترامپ، نامزد پیشتاز، در نظرسنجی‌ها انتقادات تندی علیه او مطرح شد. بیش از 3000 کیلومتر دورتر، آقای ترامپ در جمع کارگران خودروسازی در شیکاگو در تلاش برای جذب آرای کارگران سخنرانی می‌کرد. این در حالیه که ران دسنتس، دیگر نامزد انتخابات و فرماندار فلوریدا، در این مناظره گفته برای حفظ مشاغل تلاش می‌کنه. من یه نقشه درباره منابع انرژی آمریکا در غرب تگزاس ترسیم کردم. ما شهرهای آمریکا رو به مسکو و پکن و ملاها ترجیح میدیم. ما قصد داریم قیمت بنزین رو کم کنیم. ما این کار رو میکنیم چون برای امنیت ملی ما مهمه. این برای شغل‌هایی که در جامعه هست مهمه و یکی از بهترین راه‌ها برای کاهش تورمه. همینطور مایک پنس، معاون اول دونالد ترامپ، هم پاسخی به سخنان کریس کریستی، فرماندار سابق نیوجرسی، مبنی بر تاثیر اتحادیه‌های معلمان بر آموزش و پرورش و عضویت بانوی اول در این اتحادیه داد. برای افشای کامل میگم، شما به وضعیت رئیس جمهور اشاره کردید. همسر من عضو اتحادیه معلمان نیست، اما باید اعتراف کنم من 38 سال است که با یک معلم زندگی میکنم. این یک افشای کامله. فکر میکنم میشیگان رو گفتم، شیکاگو. امید معماریان، روزنامه‌نگار در دیترویت، به ما پیوسته که اتفاقا شهر صنعت خودروی ایالات متحده آمریکا هم است. آقای معماریان، چطور یافتید مناظره دیشب جمهوری خواهان رو در حالی که فیل در اتاق حضور نداشت؟ آقای دونالد ترامپ که با فاصله بسیار زیاد از همه اونها پیشتاز هست. کاملا همینطور هست و مسئله اصلی این هستش که همه این افراد در شرایطی دارن رقابت میکنن که به نظر میرسه که دونالد ترامپ نفر اول حزب هست و اگر انتخابات فردا برگزار بشه ایشون کاندیدای حزب جمهوری خواه خواهد بود و اصلا در شرایطی هستش که هیچ نیازی نمیبینه که در هیچ مناظری شرکت بکنه و خودش در معرض پرسش قرار بده یا که به هر حال مورد انتقاد قرار بگیره. به همین خاطر هستش که جلسه مناظره دیروز ران دیسنتس، فرماندار ایالت فلوریدا، که معمولا سعی میکنه که معمولا این کسانی که مناظره میکنن سعی میکنن که به طور مستقیم غیر از آقای کریستی حمله نکنن به آقای ترامپ، ولی دیشب به طور مشخص خب به نظر میاد ارتباطمون مناظره یک لحظه قطع شد، تماسمون. آقای معماریان بفرمایید.
برای همین هستش که دیسنتیس فرماندار ایالت فلوریدا به طور مشخص گفتش که آقای ترامپ باید بیاد در این مناظره ها شرکت کنه و باید خودش رو در معرض نگاه مردم، قضاوت مردم و سوالات مردم قرار بده و به طور مشخص یه انتقاد خیلی جدی ازش کرد. گفتش که تورمی که امروز ما باش مواجه هستیم ریشش به خاطر این هستش که در زمان آقای ترامپ یک بدهی حدود 8 تریلیون دلاری رو ایشون یعنی بدهی کشور اضافه کرد و به هر حال خب با اینکه تا حالا سعی نمی‌کردن انتقاد بکنن از آقای ترامپ، این مسئله که حالا دو نفر از افراد دیگه مثل نیکی هیلی که سفیر آمریکا در سازمان ملل بود یا خود کریس کریستی که فرماندار ایالت نیوجرسی بود، اینا هم از آقای ترامپ انتقاد کردن. ولی به طور مشخص دیسنتیس کسی هستش که به نظر میرسه اگر آقای ترامپ نباشه بسیاری از جمهوری‌خواها فکر میکنن که آینده حزب جمهوری‌خواه در واقع در دست کسی مثل ایشون خواهد بود و اینکه ایشون بیاد و شروع کنه به انتقاد کردن از ترامپ به نظر من در نوع خودش جالب بود. ولی اگر بپرسی که مثلا چه کسانی شانس خوبی دارن در میان افرادی سرفناز از آقای ترامپ، میشه گفتش که فرماندار ایالت فلوریدا همین آقای دیسنتیس شانس خیلی خوبی داره و در مناظره ها داره خیلی مسلط ظاهر میشه و خانم نیکی هیلی هم در واقع میتونه که خیلی توجه زیادی رو جلب کنه، به خصوص خانم نیکی هیلی که از نظر قابلیت انتخاب شدن به نظر میرسه که فردی هستش که میتونه که افراد مستقل رو به خودش جذب کنه، موازش در حوزه سیاست خارجی از همه کسانی که روی صحنه بودن پخته تر بودش و در خصوص مسائل اجتماعی و مسائل چالش برانگیز که در آمریکا مثل سخت جنین اینا هم هست، موازش در واقع خود میانه رو تر هستش و از این جهت احتمال بیشتری داره که بتونه که افراد بیشتری رو جذب کنه. در مورد دیسنتیس این بحث مطرح هستش که به هر حال موازش در طی سالهای گذشته به عنوان فرماندار فلوریدا انقدر تندروانه بوده و اینها ممکن است که در ایالت فلوریدا براش مثلا کار کرده باشه، موفق بوده باشه و بتونه مثلا اونجا کارش خوب انجام بده، ولی چیزی نیستش که بخواد که اون رو در سراسر آمریکا اجرا بکنه و قطعا مخالفت زیادی خواهد داشت. ولی مسئله اصلی همون بحث آقای ترامپ هست که شما گفتید و ممکن است که در مناظره بعدی بیشتر در واقع متوجه مسئله بشن که اگر قرار هستش که کاندید حزب جمهوری خواه بشن، نفر دوم شدن و سوم شدن و چهارم شدن هیچ اهمیتی نداره. باید به هر مسابقه هم همینطور است، شما میرید به سمت کسی که شانس قهرمانی داره و سعی کنید که اون رو شکست بدین، ولی تا الان چنین تصمیم نگرفتن. برخی از کارشناسان میگن که به هر حال شاید امیدواریشون این هستش که در طی ماه آینده به خاطر 91 اتهامی که آقای ترامپ در دادگاه مختلف باش مواجه هست برایشون اتفاقاتی بیفته که اساساً یک جوری حذف بشن از این رقابت ها و اصلا لازم نباشه که در طی ماه آینده مثلا بهشون حمله بکنن و اون رأیی که ایشون داره رو یک جوری از خودشون سلب بکنن. از این جهت باید دید که واقعا به چه سمتی خواهد رفت. ولی الان برها یک سال بیشتر از یک سال فاصله داریم تا انتخابات و اینها دستگرمی هست و دید که کدوم از این کاندیداها واقعا توان اینو دارن که در طی ماه آینده خودشون جلو ببرن و در اولین انتخاباتی که ماه ژانویه برگزار میشه تا 3 ماه دیگه کدومش میتونه که به هر حال رأی هواداران حزب خودش رو به خودش جلب بکنه. تصاویر آقای راماسوامی رو داشته می‌دیدیم، اون هم یکی از کسانی است که خیلی جنب و جوش داره، خیلی با هیجان صحبت میکنه. در نظرسنجی ها هم بعد از آقای دوسانتز در جایگاه سوم قرار داره. چطور دیدید عملکرد او رو؟ ببینید بعد از مناظره اول که خیلی هیجانی و حمله‌ای ظاهر شد آقای سوامی، به نظر میرسه که در مناظره دوم به خاطر به هر حال نظرسنجی که بیرون اومد و نشون داد برخلاف اون چیزی که رسانه‌ها گفتن که مثلا خیلی موفق بود و خیلی توجه رسانه‌ای گرفت، دیدن که مردم خوششون نیومده از اون حالت تهاجمی و حملاتی که میکرد و حاضر جوابی و پررویی که تو اون مناظره اول داشت. در مناظره دوم سعی کرد که در بسیاری از گفتگوهاش با کاندیدای دیگه نهایت احترام رو نگه داره و سعی کنه که به هر حال یک جوری حالت نرمتری رو از خودش به نمایش بذاره. نکته‌ای که در موردش جالب هست مسئله سیاست خارجی هستش که نیکی هیلی در چندین مورد هم در دور اول هم در دور دوم در موضوع مسئله تیک تاک که ایشون رفته عضو تیک تاک شده، خانم نیکی هیلی بهش حمله کرد و گفتش که این پلتفرم مال چین هست و اون زاویه رو مطرح کرد و هم در مورد اوکراین جنگ اوکراین و که اونجا هم مورد حمله خیلی شدید قرار گرفت که مسئله به هر حال چالش برانگیزی است در میان جمهوری خواهان که یه قسمتی از جمهوری خواهان معتقد هستن که مسئله اوکراین مسئله آمریکا هم هست، چون مسئله روسیه است، مسئله چین هست، یک تهدید امنیت ملی است. یه قسمتی از جمهوری خواهان اعتقاد رو ندارن. بنابراین در این مناظره به نظر من نسبت به مناظره اول آرومتر بود، ولی نتونست که واقعا در حوزه‌هایی که مرتبط با سیاست‌های آمریکا هست حرف جدیدی بزنه یا بخواد که به هر حال موفقیت داشته باشه. فقط این مسئله رو مطرح که به نظر من جالبم بود، گفتش که این مسئله که آمریکا اول هست
و اینکه همه چیز با آمریکا و یعنی امریکا فرست که آقای ترامپ میگه درست هستش که آقای ترامپ یک رئیس جمهور خیلی خوبی بود، ولی این شعار فقط متعلق به ایشون نیست. من میتونم به عنوان یک جوونی که مثلا به هر حال موفق بوده این حرفا همون شعار آقای ترامپ انجام بدن. یعنی مگه شما میخوام آقای ترامپ به خاطر حرفاش دوست دارین و سیاستاش، من میتونم همون کارا رو انجام بدم، لازم نیست که آقای ترامپ باشه. از این جهت بازم به نظر میاد که نکته متفاوتی نسبت به مناظره اول بود، ولی تردید دارم که این هواداری آقای ترامپ قانع بکنه که بخوام که به ایشون رأی بدن. بعد یه خبر فوری هم داریم، حرف آقای ترامپ شد. دیوان عالی ایالتی در نیویورک درخواست تیم حقوقی آقای ترامپ رو برای به تعویق انداختن جلسه دادگاه کلاهبرداری 250 میلیون دلاری پرونده مدنیش در نیویورک تایید نکرده و دادگاه دوشنبه برگزار خواهد شد. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار در دیترویت. این بحث رو در بخش بعدی برنامه 24 امروز مفصل‌تر ادامه میدیم. اما در ایران ساعتی پیش یک مجموعه متعلق به وزارت دفاع جمهوری اسلامی بعد از ظهر پنجشنبه در منطقه نوبنیاد تهران آتش گرفت. ویدیوهای منتشر شده نشون میده آتش سوزی گسترده در این منطقه صورت گرفته. وزارت دفاع ایران گفته آتش سوزی در انبار پلاستیک سازمان توسعه منابع انرژی بوده و سخنگوی آتش نشانی هم اعلام کرده بی احتیاطی کارگران در جریان برشکاری به گفته او باعث آتش گرفتن ضایعات باقی مانده شده. 5 روز پیش هم یکی دیگر از انبارهای وزارت دفاع در نزدیکی میدان نوبنیاد آتش گرفته بود. امروز 6 مهر کارخونه صباباتی داره میسوزه. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ما. آقای آریان، بوی خرابکاری میشنوید؟ اینطور به نظر میاد. اون یکی از در کلیپی که نشون دادین یه نفر از سباب باتری صحبت کرد. در ابتدا بذاریم بگم که این سازمان توسعه منابع انرژی توان که شرکت توسعه منابع انرژی هم گفته میشه، این جزء گروه صنعتی شهید درخشانه که این وابسته به وزارت دفاع است و بزرگترین تولید کننده باتری خودروست با همون نام برند به حساب سبا. مرکزش هم تو همون اتوبان شهید بابایی اطراف میدان نوبنیاد تهرانه. ولی 2 بار ما اینجا شاهد آتش سوزی بودیم. آتش سوزی اول که گفتن آتشی برای آتش سوزی رخ داد و مهار شد، اطلاعات چندانی ندادن. این دفعه میگن که باز هم یه انبار آتش گرفت و اون سخنگوی ستاد آتش نشانی یه مقدار اطلاعات بیشتری میده. میگه این یه انباری بوده خیلی ساده، اونجا لوازم فروشگاهی و اوراق ارزاق و پالت های پلاستیکی بوده. بعد اون آتش سوزی اول باعث شد که سقف‌ها خراب شد و داشتن کارگرا روی این کار میکردن، اونجا تمیزکاری میکردن، ولی خب یه تعدادی هم داشتن برشکاری و اینا میکردن و فلزکاری و اون به حساب مزابه ها که در ناشی از فلزکاری باعث شد که این ضایعات قبلی آتش بگیره. یعنی خیلی به سادگی اینو تمامش کردن. یعنی اینجا از نظر جمهوری اسلامی این بی‌احتیاطی کارگراست. ممکنه سهل انگاری باشه در استفاده از ماشینالات که قدیمیه، قطعاتش از بازار سیاه میگیرن، ولی 2 بار این اتفاق افتادن و اتفاق اخیری هم که ما میدونیم در پایگاه امام علی افتاده، این ما رو متوجه میکنه که واقعا خرابکاری در کاره که اینا نمیخوان این رو باز بکنن. طبق معمول روایت های متناقض، گفته های گوناگون تحویل مردم میدن و رسانه ها. و میدونیم که ما گذشته وزارت دفاع جمهوری اسلامی گفته بود که ما یه شبکه خرابکاری رو از صنایع موشکی ایران دستگیر کردیم. این شبکه قرار بود که قطعات معیوب و در موشک‌های پیشرفته وزارت دفاع این رو به کار ببره. بعد وزارت دفاع نتیجه گرفته بود که این شبکه رو موساد رهبری میکرده.
اینجا هم به برداشت من با توجه به اطلاعاتی داریم باید مسئله خرابکاری باشه و اگه خرابکاری هم باشه دست عوامل موساد در کاره. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. روسیه میگه تلاش آمریکا برای عادی‌سازی روابط بین اسرائیل و کشورهای عرب مانع رسیدن به صلح بین اسرائیل و فلسطینیان میشه. مسکو تلاش واشنگتن رو دور زدن طرح صلح عربی دونسته. نماینده روسیه در شورای امنیت سازمان ملل از روند مذاکرات عربستان سعودی به سمت روابط عادی با اسرائیل انتقاد کرده و گفته این کار دور زدن منطق طرح صلح عربیه. این طرح که سال 2002 در نشست سران اتحادیه عرب به تایید رسید، در ازای برقراری روابط عادی بین کشورهای عرب و اسرائیل تاکید داره که کشور فلسطین در مرزهای سال 1967 ایجاد بشه و اسرائیل از بلندی‌های جولان و جنوب لبنان دور بشه. انتقاد روسیه در حالی که تایمز اسرائیل هم در گزارشی به نقل از 3 مقام اسرائیلی میگه ریاض بعد از 2 دهه حمایت از طرح صلح عربی بی سر و صدا در حال کنار گذاشتن این طرح. تایمز اسرائیل با اشاره به سخنان محمد بن سلمان درباره عادی‌سازی روابط با اسرائیل گفته به نظر میرسه عربستان سعودی به جای مشروط کردن عادی‌سازی رابطش با اسرائیل به تشکیل کشور فلسطین به دنبال امتیازاتی برای فلسطینیانه. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از آلمان با ماست. چرا به نظرتون آقای سعدزاده روسیه خودش رو وارد این موضوع کرده و چنین اظهاراتی کرده؟ چون خب میدونیم هم روابط حسنه‌ای با اسرائیل داره بالاخره در شرایط فعلی و با کشورهای عربی هم روابطش بد نیست. به هر حال اونا خودشون میتونن در این باره تصمیم بگیرن. چرا داره چنین مداخله میکنه به نظرتون؟ برای اینکه میدونه اگر این رابطه بین عربستان سعودی و اسرائیل ایجاد بشه، اون خواست عربستان سعودی این نزدیکی بسیار بسیار تنگ با ایالات متحده به وجود خواهد آمد و این چیزی که روسیه نمیخواد و این خواسته اصلی عرب ها هست، عربستان سعودیه، تا آمریکا و عربستان سعودی پیمانی شبیه پیمان ناتو ببنده یا نگاه امنیتی به عربستان سعودی رو مثل نگاه امنیتی که به اسرائیل میکنه داشته باشه از نظر حفظ امنیت عربستان سعودی. ولی همین الان هم عربستان متحد مهم آمریکاست در منطقه دیگه. کافی نیست براش. برای رابطه با اسرائیل نیاز به یک ضمانت‌هایی داره. اول گفته بود که 2 دولت در یک سرزمین فلسطینی ها هم صاحب دولت باشن. ولی اون چیزی که شما نقل قول کردید از تایمز آف اسرائیل درست هست. این شواهد مدت‌ها موجوده. من دیشب هم در برنامه دیگری در تیتر اول گفتم که عربستان سعودی در حال کنار گذاشتن اون خواسته 2 دولت در یک سرزمین هست. به بهبود شرایط فلسطینی ها میخواد رضایت بده، چون میدونه عملاً دولت فلسطینی قابل ایجاد نیست. برای اینکه سرزمین‌های فلسطینی کرانه باختری اونجوری پراکنده شده از همدیگه در اثر ساختن شهرک‌های یهودی، یک وحدت سرزمینی برای ایجاد یک دولت برای فلسطینی‌ها موجود نیست. یک. دوم این که کابینه اسرائیل از هم میپاشه. اگر نتانیاهو بره و چنین خواسته ای رو قبول بکنه، همین الان همین خواسته های حداقلی هم که میخوان یه مقدار اوضاع فلسطینی ها رو بهتر بکنن، با همینم اون اعضای بسیار دست راستی کابینه مثل آقای بن گویر مخالف هستن. به همین علت خیلی ها حدس میزنن که اگر عربستان سعودی با اسرائیل واقعا رابطه برقرار کنه، کابینه نتانیاهو از هم میپاشه و نتانیاهو برای حفظ کابینهش از حزب کار و یا از لیکود و یعنی معذرت خواهم از اعضای دولت قبلی میخواد که بیان و در این کابینه شرکت کنن، ائتلافش رو عوض بکنه و صرف نظر تأثیری که در جهان عرب خواهد گذاشت. و این خبری که تایمز آف اسرائیل گفته در حقیقت نقشه راه رو تعیین کرده که چگونه عربستان سعودی و اسرائیل میخوان با هم نزدیک بشن. ولی مهمتر از همه همونی که گفتم، عربستان برای این که خطرات آینده‌ای که در اثر این قرارداد برش به وجود میاد رفع بشه، از آمریکا میخواد که امنیت کامل عربستان رو حفظ بکنه و چشمی هم احتمالاً
به خطراتی که ممکنه از جانب ایران داشته باشه داره. ولی عربستان سعودی بالاخره نگاه بسیاری از کشورهای جهان عرب به این کشور هست. ریاض هم بدون شک میدونه که یکی از دست راستی ترین دولت‌های اسرائیل هستش که سر قدرت آمده. در چنین شرایطی به نظرتون تا چه اندازه میتونن امتیاز بگیرن برای فلسطینیان، فراتر از این که کمک مالی بکنیم؟ چون من میدونم شما مطمئنا بهتر از من میدونید که کمک مالی خالی درد فلسطینی ها رو درمان نمیکنه. نه، کمک مالی خالی نخواهد بود. در این حال تعهد خواهد داد اسرائیل بر اساس اون چیزی که فعلا افشا شده که این بخشی رو که الان در کرانه باختری تحت کنترل داره به حکومت خودگردان فلسطینی واگذار کنه. علاوه بر این متعهد میشه که شهرک‌های جدیدی نسازه. البته اون یک دولت مستقل نیست، ولی برای این کار سفیر عربستان سعودی برای فلسطینی ها، چون جالب این هست که عربستان سعودی اخیراً برای فلسطینی ها یک سفیر انتخاب کرده، یعنی سفیر خودش رو در اردن مأمور کرده که سفیر فلسطینی ها هم باشه. هفته قبل رفته به کرانه باختری در رام الله و با آدم‌های مهم دولت خودگردان فلسطینی صحبت کرده. اونها هم به طوری که تایمز آف اسرائیل میگه کم یا بیش میدونن که بیشتر از این خواسته ها نمیتونن برسن، چون دولت فلسطینی نه تنها مورد قبول دست راستی های بسیار تندرو نیست، مورد قبول نتانیاهو هم نیست. من فکر میکنم طبقه سیاسی اسرائیل از پذیرش یک دولت فلسطینی در کنار خودش ابا داره، چون این دولت ارتش خواهد داشت، این دولت فرودگاه خواهد داشت، این دولت رابطه خارجی خواهد داشت و تا زمانی که ندونه چه کسی کنترل این دولت فلسطینی رو در دست میگیره و الان میگن حماس در کرانه باختری بیشتر از محمود عباس طرفدار داره، تا زمانی که وضع سیاسی فلسطینی ها چنین باشه من فکر میکنم اسرائیل هیچ نیروی مهمی در اسرائیل توافق بکنه که یک دولت کاملا مستقل فلسطینی در کنار اسرائیل به وجود بیاد. ممنونم. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از آلمان. بسیاری از کارشناسان سیاسی میگن هند به کمک کریدور اقتصادی هند خاورمیانه اروپا که دهلی نو رو از طریق خاورمیانه به اروپا وصل میکنه به دنبال افزایش نفوذ اقتصادی و دیپلماتیکش در این منطقه است. بر اساس آمار تجارت بین هند و جهان عرب با رشد پایداری از 240 میلیارد دلار در سال فراتر رفته. تجارت بین هند و امارات متحده عربی به تنهایی تا 6 ماه پیش به 84 میلیارد دلار رسیده، در حالی که تجارت هند با عربستان سعودی به 53 میلیارد دلار میرسه. هند 60% از کل واردات نفت خامش رو از خاورمیانه تامین میکنه. مسیر تجاری جدید هند و اتحادیه اروپا باعث نزدیک شدن کشورهای خلیج فارس و همینطور عربستان سعودی و امارات متحده عربی به غرب توصیف شده. کارشناسان میگن این کریدور که مورد حمایت آمریکاست تلاشی از سوی واشنگتن برای نزدیکتر کردن شرکاش در خلیج فارس برای مقابله با ابتکار کمربند و جاده چین. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی، با مساق الفک. خب عربستان سعودی، امارات متحده عربی کم و بیش میشه گفت که در لیگ غرب هستن، همراه هستن با ایالات متحده و متحدانش، اما هند یک موضع نسبتا میانه سعی کرده در این دنیای پسا جنگ جهانی دوم برای خودش اتخاذ بکنه. چقدر فکر میکنید که برقراری چنین کریدوری میتونه هند رو هم بیاره در کارزار غرب عملاً؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. اجازه بدید با شما اختلاف نظر داشته باشم. من معتقد نیستم که دیگه کشورهای شورای همکاری به ویژه پادشاهی سعودی و امارات کاملا در لیگ غرب هستند. میشه گفت که مواضع اونها به مواضع هند که یکی از متحدان ایالات متحده آمریکا هم هست بیشتر نزدیک هست. ما این مسئله رو میتونیم از زاویه روابط این کشورها در رابطه با مسئله جنگ اوکراین ببینیم، در رابطه با روابطی که با روسیه دارن. این کشورها به یک نتیجه رسیدن: جهان آینده جهان چند قطبی اقتصادی خواهد بود و در جهان آینده چند قطبی اقتصادی باید اینها این فرصت رو داشته باشند که پول نفت و درآمد نفت رو تبدیل به احسن بکنن و تبدیل به احسن اون از طریق پروژه های عظیمی که این کشورها در دست دارن در حال انجام هست.
لذا محصور کردن خود در یک لیگ و یا در یک مجموعه به زیان آنها خواهد. در ضمن که میخوان با ایالات متحده آمریکا روابط مستحکم و استراتژیک داشته باشند، این رابطه به معنای دور شدن از رابطه با روسیه چین نخواهد بود. حتی این جاده‌ای که داره میخواد از هند به اروپا کشیده بشه، نمیخوان با عنوان جاده‌ای که رقیب جاده چین باشه تلقی بشه. در حقیقت هم این کشورها اهمیت خودشون رو در این مرحله تا زمانی که سوخت فسیلی ارزش خودش رو از دست بده دارن اهمیت خودشون رو تبدیل به یک مسئله عملی بر روی زمین میکنن. ولی یک نگرانی عمده به خصوص برای هندی‌ها طبیعتاً وجود داره و اون رشد چین هست. میدونیم که بالاخره اختلافات ارزی هم با هندار پکن و نگرانی‌هایی وجود داره در مورد میزان و نفوذی که چین در منطقه داره به دست میاره. چقدر فکر میکنید که این طرح که طرح بسیار بلند پروازانه‌ای هم هست میتونه به شکلی مقابله بکنه با طرح چینی‌ها کمربند جاده؟ از دید کشورهای شورای همکاری، به ویژه دو کشوری که حداقل خط قطار از اونها عبور میکنه یا سه کشوری که خط قطار از اونها عبور میکنه که عبارتند از امارات متحده عربی، پادشاهی سعودی و پادشاهی اردن، به اعتقاد من این کشورها نمیخوان وارد بازی درگیری هند و چین بشن. رابطه اونها با چین به ویژه در چند سال اخیر بسیار گسترش پیدا کرده. در عین حال رابطه با هند سالهاست که یک رابطه تنگاتنگ و بسیار نزدیک است. بسیاری از نیروی کاری که در این کشورها وجود داره از هند هستند. هند یکی از بازارهای مهم سوخت این کشورها هست. در نتیجه تغییر دادن این معادله به طوری که اینها در یک طرف بر علیه طرف دیگری باشند به نظر من بعید به نظر میرسه. ممنونم از شما. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی. شرکت متا علاوه بر هدست‌های متا کوست 3 از به‌روزترین عینک‌های هوشمند مجهز به هوش مصنوعی هم رونمایی کرده. عینک هوشمند متا که با همکاری شرکت ریبن ساخته شده، مجهز به دوربین 12 مگاپیکسلی و 32 گیگابایت حافظه ذخیره‌سازی. دارندگان این عینک میتونن تماس تلفنی بگیرن تا 60 ثانیه ویدیو ضبط کنن و حتی اون ویدیو رو به صورت زنده روی اینستاگرام پخش کنن. هدست‌های کوست 3 هم که از دیگر محصولات رونمایی شده در این کنفرانس بودن، شامل یک مجموعه از بازی‌ها و تجربیات واقعیت مجازی هستند که قراره تا چند ماه دیگه به بازی‌های ایکس باکس هم دسترسی داشته باشند. پوریان ناظمی، خبرنگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، میدونم که خیلی جذاب هستن فناوری‌های این چنینی، اما بودن شرکت‌های بسیار بزرگی مثل گوگل که اگر یادتون باشه گوگل گلاس یا عینک گوگل رو ابداع کردن که سرنوشت چندان درخشانی نداشتن. کاملا درسته. به نظرم چند تا بخش رو باید در نظر بگیریم. تمرکز اصلی روی عینک‌های ریبن متا بودش که اینا اولین بار در حیه همکاری سال 2021 شروع کردن که البته اینقدر ضعف داشتش که بیشتر شبیه در واقع پروف آف کانسپت یا در واقع طرح اولیه بود. حالا به نظر میاد برخی از ایرادها رو رد کردن. نکته که مهمه اینه که این با تصوری که برای مثال گوگل گلاس داشت که یه پروژه در واقع پرچمدار گوگل و کارخانه نوآوری گوگل بود و به نتیجه نرسید متفاوته. اینجا ما شاهد این هستیم که در واقع با که نسبتاً شیکی و هر حال با طراحی ریبن مواجه هستیم با قیمت نسبتاً معقولی در مقایسه با بقیه عینک‌ها، حدود $300 شروع میشه که این مجهز به دوربین پیشرفته است، قابلیت عکس برداری و فیلم برداری داره، تماس تلفنی میگیره و قول دادن که در آپدیت هایی که تا سال آینده میادش به روزرسانی هایی که انجام میشه اون دستیار هوش مصنوعی بیاد که بتونه پاسخ بده به برخی از پرسش‌های شما. همینطور برای مثال اگر در جایی هستید بهتون بگه که این بنایی که کنار دستتون هست چیه. و نکته خیلی جالبش که خیلی منتظرش بودن اینه که نوعی ترجمه رو بکنه. یعنی شما نگاه بکنید به یه مثلا تابلویی که در خیابون هستش و ازش بخواید و اون در گوشتون ترجمه رو بگه. نکته خیلی مهم اینه که این با اون در واقع عینک‌هایی که قابلیت واقعیت افزوده رو دارن و خیلی وقته که ما منتظرشیم متفاوته. در عینک‌هایی که قابلیت واقعیت افزوده رو دارن و از جمله طرح اولیه گوگل گلاس بود و بعد مایکروسافت هم الان دنبالشه، علاوه بر این که شما در واقع این قابلیت‌ها رو دارید، قابلیت دیدن چیزهایی رو دارید که در واقع میتونه یه
شکل یک لایه اضافی بین شما و واقعیت بشینه. برای مثال شما میتونید از نقشه راهیاب استفاده کنید در حالی که عینک به چشمتونه، یا اینکه اگر جلوی بنایی رسیدید این رو به شکل سرچ تصویری یا جستجوی تصویری ببینید چی هستش. اما این فعلا فاصله داره. نکته مهمی که وجود داره این هستش که چون میدونید که زمانی که این عینک‌ها ایده‌اش مطرح شد، نگرانی اصلی این بودش که حریم شخصی در فضای عمومی چی میشه. من عینک رو میزنم کسی نمیدونه دارم تصویر برداری میکنم. توی این بروز رسانی در واقع متا گفته که ما یه دونه در واقع نشانگر گذاشتیم که این نشانگر موقعی که ضبط داره میشه چشمک میزنه و شما اگه روی اینو مثلا با یه چسبی بپیچونید یا رنگ بزنین دوربین دیگه کار نمیکنه. اما فقط در همین حد پیش اومده. این خیلی از نگرانی ها رو هنوز برطرف نمیکنه. نکته جنبی دیگه‌ای که باید در نظر بگیریم در واقع بعداً باید بررسی بشه زمانی که این تعهد بین قرارداد مشتری و شرکت میاد که این داده ها چگونه استفاده میشه. شما تصور کنید که افراد زیادی این عینک‌ها رو میزنن و این حجم زیادی از تصاویر که حالا چه در موقع ضبط چه به صورت عادی و آفلاین در واقع در دوربین ثبت میشه میتونه به در واقع سرورهای متا منتقل بشه و اون استفاده کنه برای ابزار شناسایی چهره و مدل سازی هوش مصنوعی برای خودش داره پیش میره. بنابراین به قول اون مثال قدیمی همیشه ما زمانی که با این فناوری‌ها مواجه هستیم یه چیزی رو از دست میدیم تا چیزی رو بگیریم. خیلی جذابه در بخشایی، اما در بخشش به این معناست که ما بخشی از اون حریم شخصی عمومی رو ممکنه که از دست بدیم. البته که در گذر به آینده ما نیازمند این هستیم که باز تعریف جدی نسبت به میزان حریم شخصی انجام بدیم و واقعیتش اینه که تعریف فعلی شاید برای فناوری‌های آینده خیلی دیگه معنیدار نباشه. آقای ناظمی حالا مثال گوگل گلاس رو آوردم، ولی از نظر زمانی چقدر فکر میکنید فناوری‌هایی که الان متا داره معرفی میکنه در مقایسه با آنچه که گوگل معرفی کرده بود به نفع متا هست؟ برای اینکه مثلا خیلی از این شبکه‌های اجتماعی موقعی که گوگل گلاس به بازار آمد به صورت محدود اینقدر فعال نبودن، اینقدر تصویر زنده پخش کردن وجود نداشت، پردازنده ها تا این اندازه قوی نبودن، هوش مصنوعی به اینجا نرسیده بود. میخوام در واقع اینو بگم که چقدر این فناوری‌های جانبی ممکنه متا رو در موقعیت قوی‌تری در مقایسه با گوگل قرار بده. خب به هر حال در این مقطع زمانی که محصولش رو معرفی کرده و همین الان در بازار هست مردم میتونن بخرن، به نظر میرسه که یک گام به جلو هست، یک مزیت نسبی ولی موقت داره باشه. چرا میگم موقت؟ به خاطر اینکه ما الان میدونیم غیر از اینکه حالا گوگل اون پروژه گوگل گلاس شکست خورد اما داره ادامه میده و از جمله پروژه‌هایی مثل در واقع ویژن مایکروسافت و بقیه شرکت‌ها دارن کار میکنن و تمرکز اصلی اونها اینه که علاوه بر این امکاناتی که امروز در واقع متا معرفی کرده، عرض کردم خدمتتون واقعیت افزوده رو اضافه بکنن که اون در واقع میتونه گیم چنجر یا تغییر دهنده فضای بازی باشه، به خاطر که میزان کاربردهایی که اون داره فوق العاده است. شما الان مثلا با این دوربین ریبن میتونید که عینک ریبن متا میتونید که در حد 60 ثانیه روی اینستاگرام یا فیسبوک یا سایر محصولات متا تصویر زنده پخش کنید، یا اینکه مثلا تصویرتون رو مستقیم از اینستاگرام و جای دیگه بذارید. اما در اون ساختار شما علاوه بر اینکه به فضای وسیع از پلتفرم‌ها بستگی دارید، امکانات دیگه‌ای رو داره. برای مثال دوربین‌هایی که قابلیتی رو دارن که به شما تصویر زوم شده رو همزمان نشون بدن یا حتی دید شما رو اصلاح بکنن به شکل با استفاده از هوش مصنوعی که دیگه احتیاج نباشه که در واقع از عدسی‌های اصلاح کننده استفاده بشه. بنابراین در مقطع کنونی و در بازه رقابتی کوتاه قطعاً برنده است، ولی در فازه طولانی‌تر باید منتظر باشیم که جواب رقبا رو بشنویم. اینها به نظر میرسه که یه نوعی در واقع آماده سازی برای اون پروژه‌ای که بعد از متاورس در واقع متا رو سرمایه‌گذاری کرده و اون هوش مصنوعی خودش هست که باید ببینیم به کجا میرسه. ممنونم از شما پوریا ناظمی، خبرنگار علمی از اتاوا. و در پایان این برنامه 24 تصاویری ببینیم از خوانندگی و نوازندگی وزیر خارجه آمریکا. آنتونی بلینکن با انتشار این ویدیو از ترکیب موسیقی و دیپلماسی گفته خوشحالم که ابتکار دیپلماسی موسیقی جهانی وزارت خارجه رو راه اندازی کرده. The great muddy waters, and if this doesn't clear the house, I don't know what. My mother, before I was born, gonna be a man child coming, gonna be son of a gun.
shout, and the world will know what it's all about. You know I'm here. Everybody knows I'm here. Well, I'm a hoochie coochie band. Everybody knows I'm here. Got my black cat bone, got my mojo too, got the Johnny Conqueror.